من وقتی که میگویم که تاجیکستان دولت قشاق‌ترین دنیا است، من علاقه خودم رو بد حس میکنم، برای آنکه ما باید در تاجیکستان زندگی میکنیم و نگوییم که تاجیکستان ما تاجیکستان وطن قشاق است. یعنی هموطن وقتی که در آن مدتی که هموطن ما به ما میگوین که تاجیکستان قشاق است، علاقه خارجه به ما یگان وقت در جهت مثبت یعنی تاجیکستان فکر کرده نمیتواند. شما جایی میشنوید که تاجیکستان قشاق‌ترین دولت دنیا گویند، چه احساس شما را فرا میگیرد؟ چه بفهمیم که دولت قشاق‌ترین ده همه خیلی چی دیگه ده سرگذشتمون همه قشاق‌ترین، همه قشاق میگن خود نه نمیکنه که ملکوی روسیه را آمریکا را ایجاد بدن. با فکر من آدم‌ها هر چیز میگه نه که تاجیکستان دولت قشاق نیست، چون که هم قدر ترقیات‌های در تاجیکستان میشود بازم خلق خودمان ناراضگی میکنند. تاجیکستان خیلی دولتی باید از مدنیش هم جهت پیش رفته دولتی ما. آدم‌ها میگن خیلی تاجیکستان دولتی و نه که با فکر من فکریات نادرست است. خیلی باشتی وام روزشتن نکنه برای که خیلی دولت کشمون کمتر هم بگون کمتر خفا موندگه، برای که چند سال پیش که من جنگ شهروندی را سر گذراندگه برای هم خیلی پیش روشتگه یازی. با عقیده من اگر تاجیکستان دولتی قشاق‌ترین میشد در یگان خانواده مردم 5 تلفن های موبیلی استفاده نمی‌بودند. این است عقیده من. این شخصان این سخنان رو میگویند که اونها مثلا معلوماتی کافی ندارند باید به پیشروی‌های تاجیکستان یا اینکه از عقل خفا موندند. نه، من فکر دارم هر یک شخص سالم این گپ را به دهن نمیگیره. وقتی که میگن که تاجیکستان دولتی قشاق است، این برای ما بسیار مثال که یک سخنی است که ما را به لرزه میآورد، سخنی است که ما را مثال تکان میدهد که ما این را بالکل رد میکنیم و این رو ما مثال که جواب میدهیم، جواب دندان شکن حتی میدهیم که نه، کسی که این سخن رو میگه اون خطا کرده است، چون که دولت تاجیکستان دولتی است که مثال که بوی است، مثال که کوههای زیاد دارد، هم از جهت مثال که معنوی مثال که آبهای زیاد دارد، کوههای زیاد دارد و زیر اون کوه مثال بسیار چیزهای ذخیره، مثال بسیار چیزهای است که باید ما مثال که مردم بخونیم و اون چیزها را مثال که براریم و در عالم مثال در جهان معاصر مثال چی کنیم و بیان کنیم که دولت تاجیکستان نه اینکه قشاق، بلکه دولت تاجیکستان بایترین دولت‌های مثال نظر به دیگر دولت‌ها میباشد.